یک گروه از رانندگان شرکت تاکسیرانی مکسیم در شهر خوجند دست به کار پرتایی زدند. رانندگان با نارضایتی از پس شدن نرخ‌ها میگویند نرخ مقرر کرده شرکت خراجات آنها را نمی‌پوشاند، اما مسئولین شرکت مکسیم ادعای رانندگان را به اساس دانسته گفتند شرکت نرخ‌ها را تغییر نداده است. کارپرتای یک گروه از رانندگان شرکت مکسیم به گفته خودشان پیش از ظهر امروز 15 ژانویه اتفاق افتاده است. رانندگان که تعداد خود را بیش از 50 نفر میگویند گفتند دوام 2.5 ساعت آنها در نزد اداره شرکت مکسیم جمع آمده طلب کردند که شرکت نرخنامه ها را تغییر بدهد و همچنین بعضی از کارمندان شرکت رفتار خود را با راننده ها خوبتر کنند. در عکس و نوارهایی که رانندگان به رادیوی آزادی ارسال کردند دیده می شود که یک گروه از رانندگان در داخل شرکت مکسیم با صدای بلند فریاد می کنند و کسی از مسئولین شرکت نیز در نزد آنها دیده نمی شود. در نوار دیگر دیده می شود که این گروه رانندگان در بیرون اداره شرکت مکسیم هستند و یک زن هم تلاش می کند که آنها را آرام کند. معقول باشد معقول باشد جواب یکی از این راننده ها در صحبت با رادیوی آزادی گفت دیگر شرکت های تاکسیرانی در شهر خوجند قیمت تاکسیرانی در داخل شهر را 9 سامانی و بیرون از شهر را 18 سامانی مقرر کردند، اما به گفته این راننده شرکت مکسیم نرخ را در داخل شهر خوجند 8 سامانی و برای بیرون از شهر 11 سامانی مقرر کرده است که خراجات آنها را نمی‌پوشاند. اما مسئولین شرکت مکسیم ادعای رانندگان را به اساس دانسته گفتند شرکت نرخ را تغییر نداده است، اما همصحبت ما در شرکت مکسیم گفت درباره کارپرت‌های آنها معلومات ندارند. رانندگان گفتند در صورت اجرا نشدن طلب‌هایشان از سوی مسئولین شرکت مکسیم آنها دوباره دست به کار پرتایی خواهند زد. مولا رجب یوسفی، افسانه اکابرشاه، آزادی دوشنبه.